ببینم تو به زنمو گفتی؟ نه خیر، به تو گفتم کافیه دیگه. آره. اما اگه نمیتونی انجام بدی بهم بگو، من از بیرون یه کاریش میکنم. باشه؟ نه بابا، چرا نتونم؟ من از عهده هر کاری برمیام. که اینطور؟ ممنون. حالا اونا غذای خونگی دوست دارن، فقط غذای خونگی میخورن. تو مطمئنی از پس همه چی برمیاد؟ آره. آره؟ آره من بلدم همه غذاها رو درست کنم. اون غذایی که زنمو بلده اونا رو هم بلدم. غذای محلی که مامان بزرگ درست میکرد، نون پنیری، پلو با سبزی، تعدیگه. میدونم همه چی رو بلدی، بسه. فقط 3-4 نوع غذا درست کن که بفهم من غذای خونگی. چیزی هم نیاز داشتی به راننده شرکت میگم بیاره. قطعا مشکلی پیش نمیاد. درست باشه؟ باشه. تو مطمئنی؟ مرسی. من گوشو شستم، اینو تو قالمه بنداز. چشم. اینجا چه خبری؟ تو عقلتو از دست دادی؟ به مهمونای خارجی میخوایی این غذا رو بدی؟ این غذاهای ساده و آسون؟ کی بهت گفته که از عقل خودت استفاده کنی ها؟ زنمو حمزه گفت اونا غذای محلی میخوام بخورن. خیلی توجیه خوبی پیدا کردی. اسم حمزه رو میبری و کار دل خودتو میکنی. آدم نادونی مثل تو از کجا بدونه واسه اینجور مهمونا چطور باید غذا درست کنی؟ برو بیرون. و تو ببینم این مرغو هنوز نرفتی؟ برو بیرون، دارم میگم برو بیرون. زنمو من میرم، ولی حرفمو لطفاً یه بار گوش بدین. از اینجا گم شو وگرنه من. زنمو یه بار گوش بدین که حمزه چی گفت. باش برو بیرون. یالا برو بیرون، دارم میگم برو بیرون. برو بیرون دیگه. یالا زود باش، این سرکه و فلفل سیاه رو بهش اضافه کن. یالا زود باش، سرکه و فلفل سیاه اضافه کن. این سبزی‌ها رو هم باید کوچیک کوچیک خرد کنی. حمزه گوشو جواب بده. گفته بودم غذای محلی میخورن. این غذاها چی آخه درست کردی؟ چرا آخه؟ خب زنمو گفت خودش غذا رو درست میکنه، منم از آشپزخونه بیرون کرد. من مخصوصا به تو گفتم. تو باید با من حرف میزدی دیگه. من به زنم گفته بودم مامان، بهت گفته بودم حاله اینا مهمونای من هستن. یه کار بهت سپردم. باشه بهم بگو کی قراره بیام. توی راهن دختر، تا 1 رو 20 دقیقه دیگه میرسن. باشه من یه کاریش میکنم. سوپ و پلو رو از قبل درست کرده بودم، دسرم حاضر شده، شامیم من انجامش میدم. چقدر طول میکشه؟ فقط نیم ساعت همه چی حاضر میشه. بس خورش دقیقه رو من درست میکنم. خودمون حلش میکنیم مامان، حلش میکنیم. اجاق گاز خالی هم نداریم. بیا با هم بریم آشپزخونه. بدو دیگه، زود باش شد. بدو. زنمو امروز به خاطر تنفر از من حمزه رو توی شرایط سخت قرار دادیم. سر راه کسی نباید انقدر مانع به وجود بیاریم که اون آدم مجبور بشه راهش رو عوض کنه. آنه اومدم. این غذا رو کی پخته؟ حمزه این خوشمزه ترین غذاییه که من تو کل زندگیم تا الان خوردم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.